امروز میخوام یه غذا خوشمزه بهتون آموزش بدم به اسم پسته پلو. یه مقداری مواد اولیه‌اش سخته ولی ما سخت نمیگیریم. آشپزی رو نباید سخت بگیریم، باید جدی بگیریش. بریم سراغ مواد اولیه. این پسته رو که میبینید 100 گرم پسته است و کلا بسته‌ای که من داشتم 300 گرمی بود. 100 گرمش رو 2 بار آب جوش روش ریختم و خالی کردم. یه لحظه من فقط یه چیزی رو بهتون نشون بدم. 2 بار آب جوش روش میریزید، خنک میشه و به این شکل در میاد. پوستاش به راحتی کنده میشه و خودش هم ببینید روش یه چروکایی میفته، یعنی این پسته آماده خوردنه. خب 2 بار ولی آب جوش حتما باید 2 بار روش بریزید. اینم آسیابش میکنیم به این اندازه در میاد. ریز ریز پودرش نکنید، از پودر باید یه مقداری درشتر باشه. بس اینم از 200 گرم پسته. میایم اینجا یه دونه سینه مرغ داشتم، خوردش کردم و به قطعات یه اندازه یه شکل به این شکل در آوردم. اول ورقش کردم به ضخامت بند انگشتم، بعد شروع کردم مربع مربع خورد کردن. بیاین اینور 1.5 پیاز داریم، پیازمونم بذارم کنار و اینایی هم که میبینید گوشت چرخ کرده مخلوطه. یه دونه پیاز بهش زدم و قلقلیش کردم. همین، هیچ کار خاصی هم نکردم. نمک و فلفل و زردچوبم بهش زدم به میزان لازم. همه دیگه گوشت قلقلی رو بلدید که به چه شکلی درست میشه. بیایم اینور. این مواد خیلی مهمه. گلاب داریم، اندازش هم بهتون تو فیلم میگم چقدره. اینم هل پودر شده گرفتم، خیلی راحت. اما اگه ایران هستید میتونید چیزتون و هلتون رو میتونید پودرش بکنید یا آسیابش کنید. زعفرون داریم به میزان لازم. دارچین دارم و چوب دارچین. موقعی که برنجمو داشتم میپختم چوب دارچینم توش انداختم. فلفل دارم، زردچوبه دارم و همینطور نمک. خب حالا اونا رو مرحله به مرحله بهتون نشون میدم. اینم از برنجم گذاشتم، آبش کاملا رفته، پخته شده اما نه 100%. یه مقداری زنده ورش داشتم چون قراره مخلوطش بکنم. 1.5 پیمونم برنج، پیمونه بزرگ البته. خب حالا کارمو میریم با پیاز شروع میکنیم. پیازامونو البته نیم بندش کنیم خیلی خوشگل‌تر در میادش. پیازا رو به این شکل همه رو خوردش میکنیم. این از پیازامون. پیازا رو به این شکل خورد میکنیم. باقی موادمون دیگه توی این فیلم همش میره پای گاز. پای گاز مرحله به مرحله بهتون یاد میدم که چجوری پسته پلو درست بکنید. تنها قلقی که داره این گوشت قلقلی ها توی ماهیتابه، حرارت بالا تکونش بدید تا کاملا رنگش تغییر بکنه. میبینید رنگش تغییر کرده ولی کلا چیزی که میخوایم برشته بشه، چون میره بخار که میخوره میخوایم خمیر نشه. پس تکونش بدید شعله بالا باشه تا آماده بشه. اینا رو پختش میذارم کنار، میرم سراغ مرغا. خب ظرفم رو کاملا شستم، روغنش رو عوض کردم، گوشتا رو گذاشتم کنار و همینطور رفتم تو کار مرغا. این از مرغا همه باید رنگش تغییر بکنه. رنگش که تغییر کرد یه فشار بهش بدید و متوجه میشید، یا میتونید پارش بکنید. این هنوز جا داره، میبینید. پس یه تفت کوچیکم به مرغا میدیم و مرغا رو ورش میداریم. زمانش هم به اندازه 5-6 دقیقه بهش تفت بدید کفایت میکنه. حالا پیازامون که به این مرحله رسیدن، یعنی طلایی شدن، دیگه زمان این میرسه که گوشت رو اضافه کنیم بهش. این از گوشتمون بذارم کنار و تو همین مرحله مرغم بهش اضافه میکنم. حرارت بالاست، حرارت به هیچ عنوان پایین نمیادش. حالا کاری که میکنیم دیگه وقت ادویه هاست. فلفل به این اندازه، نوک قاشق چایخوری. زردچوبم نوک قاشق چایخوری برای اینکه این بوهاشو بگیره و یه مقداری هم کمک به رنگش بکنه. دیگه نیازی به تفت دادن آنچنانی نداره. به این مرحله که رسید حالا ادویه هام یه تفت کوچیک بخوره. از میزان زعفرونی که داشتیم یادتونه
یه مقدارش هم اینجا خرج مواد اولیه‌مون میکنیم. یه مقدار کوچیکم زعفرون کمک به رنگش میکنه و طعمش رو تثبیت میکنه، به خصوص زمانی که حرارت هستش. حالا نمکم تو مرحله آخر اضافه میکنم و زیرش رو خاموش میکنم. دیگه میریم اونور تا باقی مراحل رو بهتون نشون بدم. اینم از نمک به اندازه لازم. خب میایم سراغ این که اینا رو شیر کنیم با هم دیگه. خب اولین کاری که میکنیم یه مقداری برنج کف ظرف میریزیم. این برنج عتیقه است، نمیخوایم باش تدیگ درست کنیم، به هیچ عنوان نذارید تدیگ بشه، حیفه، چون یه غذا خیلی گرونی هم هستش. کارمون رو با کمی برنج کف ظرف شروع میکنیم و کمی از موادمون داخلش میریزیم. به این شکل باید تنظیم کنید. البته بخواید همه رو با هم دیگه میتونید ترکیب بکنید. چند تا دونه پسته و پودر پسته، ببینید به این شکل پودر پسته رو اضافه میکنیم و برای هر مرحله‌ای که دارید انجام میدید یه مقداری هم پودر هل اطرافش میریزیم. یه مقدار خیلی کم، البته زیاد نشه. و همینطور دارچین، یه مقداری هم دارچین. حالا دارچین از دستمون زیاد در رفتش، یه مقدار خیلی کم، نمیخوایم پر دارچین هم بشه. چند تا قطره گلاب هم میزنیم. حالا من لایه به لایه میچینم، میاد بالا و باقی کار رو بهتون نشون میده. این مرحله که رسیدیم اینجا رو ببینید. من البته با دست همه اینا رو با هم دیگه ترکیب کردم که دیگه وقتم زیاد نداشتم برای اینکه فیلممو تمام بکنم. همه جا آغشته از پسته شده، پسته همه جا هست و کاری که میکنیم کناره ها رو کمی تمیز میکنیم. به این شکل نمیخوایم تدیگ درست کنیم. خب اینم از پودر پسته‌مون. اینقدرم از پودر پسته مونده. اینو چی کار میکنیم؟ آخر سر روی تاپش میریزیم و تزیینش میکنیم. اما مرحله آخر میام سراغ مرحله آخر. این خیلی مهمه. ببینید این زعفرون آخرش رو سعی کنید اینجوری ردیفی، نه تو یه جا، ردیفی تو خطای مختلف بهش اضافه بکنید. چرا؟ برنجتون زمانی که میپزه چند رنگ میشه و قشنگ میشه. آخرین مرحله کمی دارچین دوباره روی تاپش، چون وقتی که بخار میکنه قطره دارچین بهش در میاد. این از دارچین و پودر هل. این از این. ببینید چی در آوردم، مثلا شد باقلوا. خواهرم همیشه خوش تعریف کنی، یه بارم ما تعریف کنیم، چه اشکالی داره. خب غذامون آماده شد و آب دهنمون هم رفت اونقدر خوشمزه شده اصلا دوست داری بخوریش، چون میدی شب عید بخوری. اینا هم به جای آجیل پلو. غذا آماده شد. با حرارت خیلی کم یه آب خیلی کم هم کفش میریزیم، چون من برنجمو خیلی وقت گذاشتم مونده. بخار میکنه و اینکه زیادم نذارید که برنج خمیر بشه. برنجش دونه دون باید در بیاد. حالا زمانی که پخت بهتون نشون میدم و باهاتون خداحافظی. از غذامون آماده شد و یه مقداری هم فقط پودر پسته رو، حالا بهتون میگم چرا، روش موقع سرو کردن میریزیم. برای اینکه وقتی خورده میشه این طعم با طعم پسته پخته شده ترکیب میشه و اون مزه پسته کاملا توی دهان احساس میشه. امیدوارم که این غذا رو درست بکنید و ازش لذت ببرید. طعمش بی‌نهایت خوشمزه است. یعنی از اون غذاهایی که اگه درست بکنید عاشقش میشید. و اگر هم بخواید غذای مجلسی درست بکنید، برای مهمون درست بکنید، یه غذای مجلسیه، ولی خب یه مقداری پسته به خاطر گرون بودنش این غذا رو گرونش میکنه. حالا حتی اگه شده خیلی کم میتونید برای خودتون درست بکنید. به هر حال تمام سعی و تلاش من اینه که غذاهایی درست بکنم مقبول حضورتون واقع بشه. یه غذا خیلی باحالم میخوام درست بکنم، اسمش کباب، معذرت میخوام، اسمش بره پلوه و یه غذایی که سبزیجات و گوشت همه با هم با برنج ترکیب میشه و پخته میشه. یه غذای روستاییه و خیلی هم پرطرفدار و خیلی هم خوشمزه. دیگه حالا میذارم زمانی که خواستم بپزم بهتون میگم. فیلمش هم این هفته آپلود میکنم. برای پیدا کردن فیلم های ما هم داخل یوتیوب هر غذایی رو که دوست دارید، مثلا قرمه سبزی بزنید همراه با جواد جوادی، قیمه همراه با جواد جوادی، کوکو همراه با جواد جوادی. شما فقط کافیه کوکو بزنید
10 تا لیست کوکو براتون میاد بالا. کوکوهایی که آموزش دادم خیلی کوکو آموزش دادم، حالا برای مثال میگم. کباب بزنید همراه با جواد جوادی، از جوجه و برگ و چنجه و شیشلیک و همه اینا میاد بالا. آقا دم همتون گرم بیننده ما هستید، دوستتون دارم و خدا بهترینا رو براتون میخوام. فیلمامون رو اشتراک گذاری کنید، کمک کنید که چنلمون روز به روز بزرگتر بشه. دارم یه کاری میکنم که بعدها بچه‌های ما مسیر رو گم نکنن، به خصوص کسایی که خارج از کشور زندگی میکنن. این رسیپی‌ها تا آخر عمر داخل یوتیوب میمونه و بچه‌های شما میتونن ازش استفاده کنن. پس کمک کنید، اشتراک گذاری کنید. و راستی اگه چاقو خواستید بخرید لینکش همین پایین تو قسمت دیسکریپشن براتون میذارم و میتونید کلیک کنید مستقیم برید تو وبسایت خرید کنید. دمتون گرم، شبتون خوش.